سلام به همه شما دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. مطلبی که امروز توی این ویدیو میخوام راجبش صحبت بکنم مطلب خیلی گسترده‌ایه که راجبش کتاب‌ها و مقالات زیادی نوشته شده، تحقیقات گسترده‌ای شده از لحاظ علمی و از لحاظهای دیگه و خب روزها من وقت گذاشتم برای اینکه بتونم اینا رو جمع‌بندی بکنم، ازش یه ویدیوی چند دقیقه بسازم، بتونم که از 0 تا 100ش رو هم به طور خلاصه و هم به طور کامل در واقع 0 تا 100ش رو انتقال بدم به زبان عامیانه و خودمونی که برای همه قابل درک باشه و بتونه به هممون کمک بکنه که یه زندگی بهتر و ایدئالی واسه خودمون بسازیم. امیدوارم که بتونم این مطلب رو به خوبی انتقال بدم به شما. تا حالا شده اونقدر احساس خستگی و بی‌انگیزگی بکنید که حتی بلند شدن از تخت هم براتون سخت باشه، یا اونقدر درگیر مشکلات باشید که فکر کنید هیچ راهی واسهتون وجود نداره، هیچ پیشرفتی وجود نداره، کلا شما بدشانسین؟ خب ما انسان ها هممون تو زندگی سختی میکشیم، ولی فرق هست بین کسی که با امید به آینده تلاش میکنه با کسی که با این حس که نه فایده ای نداره، من هرچی تلاش میکنم به هیچ جا نمیرسم، هیچ موفقیتی واسه من نیست، من بدشانسم و کلا پیشرفت و موفقیت واسه دیگرانه. این حس همون حس ناامیدیه. ولی شاید چیزی که خیلی‌ها ندونن اینه که ناامیدی فقط یه حس منفی، نگران بودن، غمگین بودن، ناراحت بودن نیست. ناامیدی یه دستور مستقیم از ذهن به بدنه که انگار ذهن دستور خود تخریبی صادر میکنه. روبرت ساپولسکی، نویسنده، عصبشناس و زیستشناس مشهور، در کتاب معروفش به نام چرا گورخرها زخم معده نمیگیرند به این موضوع اشاره کرده که وقتی این استرس های ریز، استرس های کوچیک بدون تخلیه، بدون حمایت اجتماعی و بدون امید به بهبود باشن، باعث فعال شدن سیستم استرس در مغز میشن و وقتی مغز این سیگنال ها رو دائما دریافت میکنه که هیچ راه نجاتی وجود نداره، بدن هم باور میکنه. یعنی وقتی که ناامیدی وارد ذهن میشه، بدن هم باور میکنه و شروع میکنه به تسلیم شدن و خاموش شدن. بدن یه موجود زنده است، باهوشتر از اون چیزیه که ما فکرشو میکنیم. هر چیزی که از ذهن میگذره بدن بهش واکنش نشون میده. وقتی که امیدواریم بدن انرژی میگیره، میجنگه، ترمیم میکنه، بازسازی میکنه، حرکت میکنه. ولی وقتی که امیدو ازش میگیریم بدن کم کم بیخیال میشه، چون وقتی ذهن میگه هیچ راهی نیست، بدن میفهمه که انرژی بیشتری نباید هدر بده. یه جورایی انگار به خودش میگه خب وقتی راه نجاتی نیست واسه چی بجنگم؟ البته نه با صدای بلند، نه با یه بیماری خاص، بلکه با هزار علامت ریز و درشت که کسی جدیشون نمیگیره. وقتی که ما سالمیم و ظاهراً مشکلی نداریم فکر میکنیم همه چیز اوکیه، در حالی که ذهن به طور پنهانی داره فرمانهایی رو به بدن صادر میکنه، به بدن میفرسته که یا اون رو به سمت رشد و بهبودی هدایت میکنه یا به سمت تخریب و خاموشی. در واقع ذهن انسان، ذهن ما یه ناظر بی تاثیر نیست، یه فرمانده اصلیه که این فرمانده اگر دچار ناامیدی عمیق بشه، کل سیستم بدن ما کم کم شروع میکنه به از کار افتادن، از سیستم ایمنی گرفته تا قلب و مغز. خب حالا میخوایم با هم قدم به قدم بررسی کنیم که ناامیدی چطور میتونه 6 سیستم مهم بدن رو یکی یکی از کار بندازه، از قلب و عروق گرفته تا غدد، از سیستم ایمنی گرفته تا متابولیسم و سبک زندگی، و اینکه چطور ناامیدی میتونه باعث مرگ روانتنی بشه، یعنی باعث بشه که بدن کم کم بره به سمت خاموشی. و در نهایت یک سری راهکارهایی رو به شما بدم که بهتون میتونه کمک بکنه برای ایجاد انگیزه، امید بیشتر به آینده و همینطور رشد و پیشرفت. وقتی که ناامیدی طول بکشه، وقتی که کسی به طور مداوم طولانی مدت تو حس ناامیدی باشه، یعنی بدن وارد یه حالت اضطرار مداوم میشه، انگار که بدن یه جوری تو حالت دفاع قرار میگیره و تو این حالت هورمون استرس، همون هورمون کورتیزول و آدرنالین، شروع میکنه به ترشح شدن. البته ترشح هورمون استرس به طور موقت خیلی مفیده و خیلی باعث نجات جون ما میشه، مخصوصا وقتایی که خطرات جدی ما رو تهدید میکنه. همون ترشح هورمون استرس باعث نجات جون ما و فرار کردن میشه. ولی وقتی که ترشح هورمون استرس به طور مداوم انجام بشه در بدن ما، این میشه دشمن شماره 1 سلامتی ما.
باعث میشه که ضربان قلبمون بالا بره، فشار خون افزایش پیدا کنه، دیواره رگ‌ها آسیب ببینه و احتمال سکته قلبی رو افزایش بده. تحقیقی تو مجله سایکوسوماتیک مدیسین چاپ شده نشون داده که افرادی که احساس ناامیدی بالایی دارن 2 تا 3 برابر بیشتر در معرض مرگ ناشی از بیماری‌های قلبی قرار دارن. و همینطور دکتر دینورنیش متخصص قلب در کتاب عشق و بقا میگه که ناامیدی به تنهایی میتونه اثری به اندازه سیگار کشیدن بر قلب داشته باشه. یه مطالعه‌ای تو دانشگاه UCLA نشون میده که ناامیدی باعث کاهش فعالیت ژن‌های مربوط به ایمنی میشه. یعنی حتی بدن از درون هم نمیتونه خودش رو بازسازی و ترمیم بکنه. و همینطور یه مطالعه‌ای در انستیتو سرطان نشون میده که بیمارانی که از افسردگی و ناامیدی شدید رنج میبرن پاسخ کمتری، پاسخ ضعیفتری به درمان سرطان نشون میدن و احتمال زنده موندنشون خیلی کمتره. وقتی ذهن ناامید میشه بدن فکر میکنه یه مشکلی هست که باید باش بجنگه و وارد یه حالت التهاب مزمن میشه، یعنی یه جور آتش سوزی درونی که هیچ وقت خاموش نمیشه. وقتی کسی به مدت طولانی دچار ناامیدی میشه باعث میشه که مسیرهای التهابی در بدنش فعال بشن که این باعث آسیب‌های سلولی میشه و نتیجهش میشه دردهای بیدلیل، اضافه وزن، دیابت نوع 2، گرفتگی رگ‌ها، سکته قلبی و حتی بیماری‌های خود ایمنی مثل MS، لوپوس، تیروئیدیت و حتی افسردگی شدید. دکتر روبرت ساپولسکی نویسنده و عصب‌شناس مشهور در کتاب معروفش چرا گورخرها زخم معده نمیگیرن میگه که استرس و ناامیدی اصلی ترین دلایل التهاب مزمن هستند و تحقیقات نشون داده که سطح پروتئین های التهابی مثل CRP در افرادی که ناامید هستند بالاتره. غده ها فرماندهان بدن هستند، از تیروئید گرفته تا پانکراس. وقتی که ناامیدی ادامه پیدا میکنه غدد دچار اختلال میشن، تیروئید کند میشه، متابولیسم پایین میاد و احساس خستگی، بی‌حوصلگی و چاقی افزایش پیدا میکنه. پانکراس دیگه به درستی انسولین ترشح نمیکنه، قند خون بالا میره و خطر ابتلا به دیابت افزایش پیدا میکنه. غدد فوق کلیوی خسته میشن و بدن دیگه توان استراحت رو هم نداره. این نشون میده که ناامیدی و استرس به وضوح میتونه تنظیم هورمون‌ها رو به هم بزنه. حتی مطالعه‌ای توی دیابت کیر نشون داده که کسانی که استرس و ناامیدی زیاد دارن 37% احتمال افزایش به دیابت در اونها بیشتره. کسانی که ناامیدی در اونها طولانی مدت میشه و هیچ کاری نمیکنن برای اینکه بتونن اون امید و انگیزه رو در خودشون ایجاد کنن، حتی مراقبت از خودشون رو هم فراموش میکنن، رو میبرن به سمت الکل، سیگار و مواد مخدر. خوابشون به هم میریزه، یا کم خواب میشن یا خوابشون بیش از حد میشه. حتی درمانهای پزشکیشون رو، داروهای پزشکیشون رو رها میکنن، قدرت تصمیم گیری درست ندارن و رو میارن به سمت خوردن غذاهای ناسالم مثل فست فودها و هلهوله ها و بیشتر زمانشون توی شبکه‌های اجتماعی و روی مبل میگذره. اینها کسانی هستند که اگر فکری به حال خودشون نکنن، اگر ناامیدی در اونها ادامه پیدا کنه، احتمال خودکشی، افسردگی شدید و خودکشی در اونها بالا میره. دکتر مارتین در کتاب Learned Helplessness میگه کسانی که ناامیدن حس میکنن که هیچ کاری از دستشون بر نمیاد. حتی اگر شرایط تغییر کنه و فرصت برای بهبود باشه هم باز تلاشی نمیکنن، که این خودش چرخه ناامیدی رو تشدید میکنه و اونها رو وارد یه دور باطل میکنه. مرگ روانتنی یا سندروم تسلیم حالتیه که در اون شخص بدون اینکه بیماری خاصی داشته باشه کم کم ارتباطش با زندگی قطع میشه، هیچ چیزی خوشحالش نمیکنه، خوابش به هم میریزه، دچار دلدردها و سردردهای مکرر میشه و میل به زندگی رو از دست میده. اینها نشونه هایی هستن که حتما باید جدی گرفته بشن و تو کتاب انسان در جستجوی معنا هم میگه که زندانیانی بودن که از نظر جسمی کاملا سالم بودن ولی فقط به خاطر ناامیدی شدید شب میخوابیدن و صبح بیدار نمیشدن. خب حالا بریم سراغ راه حل ها. هرچند شما خودتون بلدین که چجوری به خودتون احساس انگیزه و احساس شادی بدید، ولی خب یه سری راهکارها رو هم من نوشتم که میتونه کمک کننده باشه واسه هممون و یه یادآوری هم باشه برای خودم.
اولش یه چیز بگم، این که ذهن انسان با احتمال و امکان بیدار میشه، نه با قطعیت. یعنی حتی اگر 1% احتمال وجود داشته باشه که فردا بهتر میشه، همین برای مغز کافیه که وارد حالت بقا بشه و امید و انگیزه بگیره. پس سعی کنیم اون 1% رو هر روز برای خودمون ایجاد بکنیم و هی درصدش رو بالاتر ببریم تا همیشه امید و انگیزه داشته باشیم. یه کاری که میتونیم بکنیم ورزش کردنه. اینه که سعی کنیم، البته ورزش کردن تنهایی منظورم نیست، ورزش کردن گروهی. توی ایران خب توی پارک ها ورزش میکنن، میتونیم وارد اون گروه ها بشیم. حالا توی چین سر چهارراه، تو خیابونا، تو فضاهای باز ورزش میکنن، همه جا هستن. توی یا تو باشگاه ها، توی جاهایی که گروهی ورزش میکنن وارد بشیم که این هم باعث سلامتی بدنمون میشه، هم امید و انگیزه بیشتر بهمون میده و هم ارتباط پیدا میکنیم با آدمای دیگه. کار دوم اینه که وارد این کارهای خیرخواهانه بشیم، مثل کارهایی که مثلا جمع کردن زباله توی طبیعت، یا گروهایی که مثلا کارهای خیرخواهانه انجام میدن. حالا تنوع داره، این کارها خیلی زیاده. میتونیم وارد اون گروه ها بشیم، کارهای مثبت بکنیم که این کارهای مثبت انجام دادن به خودمون حس خوب میده که من مفیدم، من به درد میخورم، من میتونم کاری انجام بدم. این هم امید و انگیزه رو تو ما ایجاد میکنه. راهکار سوم اینه که هر روز سعی کنیم که 2 بار، 1 بار صبح، 1 بار شب، 1 ربع زمان بذاریم و بشینیم سپاسگزاری کنیم از داشته هامون. توجهمون رو بذاریم رو داشته هامون. این به ذهن ما یادآوری میکنه که من انقدر نعمت دارم، میتونم برای اینا سپاسگزار باشم. نباید ذهنم رو بذارم به اون چیزهایی که ندارم یا مقایسه کنم خودم رو با دیگران. و ذهن ما رو امید و انگیزه میده که من انقدر به دست آوردم، باز هم میتونم به دست بیارم. و راهکار آخر اینه که هدفهای کوچیک داشته باشیم واسه روز خودمون. شب که میخوایم بخوابیم، بشینیم برای خودمون هدفهای روز بعدمون رو بنویسیم که فردا این کارو قراره بکنم، این کارو بکنم، این صفحه کتابو بخونم، یا مثلا این غذا رو درست کنم، به فلانی زنگ بزنم. هدفهای کوچیک، همین هدفهای کوچیک. و اگر اینها رو جزو روتین بذاریم و هر روز انجامشون واقعا انجام بدیم به اون اهداف کوچیکی که مینویسیم، اینها باعث میشه که آخر شب که میخوایم بخوابیم یه حس خوبی تو خودمون ایجاد میشه که امروز من این کارو کردم، این کتابو خوندم، این فایلو ضبط کردم، این خریدو کردم، پارک رفتم، ورزش کردم، با این آدما دوست شدم. اینها خودش باعث میشه که ذهن ما باور کنه. چون مهمم اینه که ذهن ما باور کنه دیگه. ذهن باور کنه تمامه دیگه، بدن باور میکنه. چون بدن در واقع ذهن رو فالو میکنه. مهم اینه که ما ذهنمون رو قانع بکنیم. و شما هم اگر روش‌های دیگه‌ای دارید حتما تو کامنت ها بنویسید که هم من هم دیگران استفاده بکنیم از روش‌های شما برای امید و انگیزه دادن به خودمون و همینطور معرفی کردن به دیگران. امیدوارم همیشه سالم، سلامت و شاد باشید. روز و شب خوبی داشته باشید. خدا نگهدار همتون.